مادر یعنی زندگی، مادر یعنی عشق، مادر یعنی مهر، مادر یعنی فرشته‌ای که با اشکت اشک می‌ریزد و با خنده‌هایت می‌خندد. مادر یعنی فرشته‌ای که موی‌هایش برای بزرگ کردنت سفید می‌شود و به تو می‌گوید پیر شوی جانی مادر، هر بلایت به جانم. مادر یعنی فرشته‌ای که شب‌هایی که غم داری یا بیماری تا صبح بالای سرت می‌نشیند و نگران است. مادر یعنی فرشته‌ای که وقتی در موقع کار میگویی خسته شدم، با اینکه پایهایش درد میکند میگوید تو بشین جانی مادر، من انجام میدهم. مادر یعنی فرشته‌ای که طاقت دیدن اشکهایش را نداری. مادر یعنی تمام زندگی.